داشتم به همه چیزایی که توی سعادتمندی و زندگی آدم‌ها تأثیر میذارن فکر میکردم. چیزایی مثل موقعیت مکانی، محل تولد، لوکیشن زندگی و در نهایت هم شانس. شاید واژه کلیشه‌ای به نظر بیاد، اما خب رفتم دنبالش به این امید که جوابمو پیدا کنم. فکر میکنم احساسات درونی مثل شادی چیزیه که ما اونو داریم، اما موفقیت چیزیه که باید به دستش بیاریم، یا حداقل ما اینطوری فکر میکنیم. یک ارزیابی کلی داشته باشیم با خودمون و از خودمون بپرسیم زندگی من تا حالا چقدر موفق بوده. توی محدوده مثبت 10 تا منفی 10 به خودمون یه نمره بدیم. هر پاسخی که داشتیم و توی ذهنمون نگه داریم. بعد این سوال مطرح میشه که چقدر از موفقیتمون به خودمون، تلاشمون، کارمون و نیرویی که صرف کردیم نسبت داده میشه. یا به عبارت دیگه چقدر از موفقیتمون واقعا حاصل تلاش خودمون بوده و چقدر از اون حاصل شانس و عوامل خارج از اختیارمون. به هر کدوم از این موارد در قالب درصد یک عدد میدیم. رولف دوبلی نویسنده کتاب هنر خوب زیستن وقتی این سوالو از تعدادی از افراد میپرسه به این نتیجه میرسه که اکثر اونها حدود 60% رو به تلاش خودشون و 40% رو هم به عوامل خارج از کنترلشون نسبت دادن. حالا من از شما میخوام به این آزمایش وارن بافت فکر کنید. دو دوقلوی کاملا یکسان رو در رحم مادرشون تصور کنید که هر دو به یک اندازه با استعداد و پر انرژی هستند. یک روح بر اونها ظاهر شده و میگه یکی از شما قراره در ایالات متحده متولد بشه و دیگری در بنگلادش و هر کدوم از شما که توی بنگلادش متولد بشه مالیات پرداخت نمیکنه. حالا حاضرید چقدر از درآمدتون رو بدید تا اون فردی باشید که قراره در ایالات متحده متولد بشه؟ وارن بافت اینجا در مورد لاتاری قبل از تولد صحبت میکنه. البته ما میتونیم ایالات متحده رو با بریتانیا، آلمان یا هر کشور توسعه یافته مورد علاقمون جایگزین کنیم. اون وقت پاسختون چقدره؟ اکثر آدمایی که این سوال از اونها پرسیده شده پاسخ دادن 80%. خب راستش جواب خود منم همینه. ما حاضریم درصد بالایی از درآمدمون رو بدیم تا توی کشور مطلوبمون زندگی رو رشد کنیم. این حقیقت که محل تولد از نظر پولی این همه برامون ارزش داره نشون میده که تاثیر عمیقی روی موفقیت ما هم داره. لاتاری قبل از تولد تنها به کشور محل زندگی ما محدود نمیشه. ما فقط توی یک کشور خاص متولد نمیشیم، بلکه توی یک منطقه خاص با یک کد پستی مشخص و در یک خانواده معلوم به دنیا میایم. هیچ کدوم از این موارد توی کنترل ما نیستن. ارزش‌ها، اصول و رفتاری که به ما داده شده ممکنه توی زندگی ما خیلی به ما کمک کرده باشه یا حتی آسیب رسونده باشه و اینها اصلا تحت کنترل ما نیستن. ما توی نوعی نظام آموزشی قرار گرفتیم که معلماش هم خودمون انتخاب نکردیم. مریض میشیم و دست تقدیر نیزه ها و تیرهایی به سمت ما پرتاب میکنه و ما مطلقاً مسئول هیچ کدوم از اونا نیستیم. وارد یه سری نقش هایی میشیم و تصمیماتی میگیریم. بر چه اساسی؟ شاید کتابی خوندیم که زندگیمون رو تغییر داده، اما اسم این کتاب از کجا به گوشمون خورده؟ شاید کسی دری رو برای ما باز کرده که بدون اون ما در جایی که امروز هستیم نبودیم. واسه این آشنایی، واسه اون کتاب، واسه دوستامون، واسه خانوادهمون، واسه لوکیشنمون از کی باید تشکر کنیم؟ حتی اگه کشمکش‌های خاص خودمون هم با سرنوشت داشته باشیم، باید قبول کنیم که بسیار خوشبختیم. فقط 6% از تمام آدمایی که تا حالا روی زمین زندگی کردن در حال حاضر زندن. یا به عبارت دیگه 6% از تمام افرادی که توی 300 سال اخیر متولد شدن از زمانی که هوموساپینا شروع به پراکنده شدن تو دنیا کردن در حال حاضر زندن.
هر یک از اونا میتونست توی یک دوره دیگه متولد بشه. در حقیقت احتمال اون 94%. خودمونو برده‌ای توی امپراتوری روم، یک گیشا توی دوران شاهنشاهی مینگ یا یک حمال آب تو دوران مصر باستان تصور کنیم. توی اون شرایط چقدر امکان داشت استعدادهای فطری ما ارزش قابل توجهی داشته باشن؟ دوباره برگردیم به مثال دوقلوها. تصور کنید یکی که 40 ثانیه بزرگتر موهای بلوند و چشمای آبی داره و دیگری موهای مشکی و چشای تیره. به هر حال خانواده‌شون اونها رو به یک شکل بزرگ کردن، اما شخصیت اونها کاملا متفاوته. یکی از اونها همیشه شاد و سرزنده است و فرزند دیگه با معاشرت با دیگران مشکل داره. اما توی انجام کاری که به دستای کوچیکش مربوط میشه مهارت بیشتری داره. از زمان تولدش هم همین بود. از ترکیب ژنای والدین اونها 2 آدم کاملا متفاوت به دنیا اومده. ژنای ما هم همینه، ترکیبی از ژن‌های والدینمون و ژن‌های والدینمون هم ترکیبی از ژن‌های پدر بزرگ‌ها و مادر بزرگ‌ها هستند و الی آخر. تصور کنید هزاران نفر توی ژن‌هایی که ما امروز داریم دخیلن. اما فکر کردید که کدوم یکیشون رو ما استخدام کرده بودیم؟ ماها اون چیزی رو که امروز هستیم مدیون ژنامونیم و توی محیطی که طرح ژنی ما توی اون شکل گرفته. حتی سطح هوشمون تا حد زیادی توسط ژنامون تعیین میشه. همچنین اینکه درونگرا هستیم یا برونگرا، مضطرب هستیم یا آسانگیر، قابل اعتمادیم یا شلخته. اینا همه به ژنامون بستگی داره. اگه باور داشته باشیم که موفقیتمون به کوشش سخت و مستمر، به سرسختی و ثبات قدم و شب بیداری هامون بستگی داره، لزوما اشتباه نمی کنیم. اما خب مسئله اینه همین قدرت اراده‌ای که بهش افتخار میکنیم هم از برآیند بین ژنا و محیطمون کسب کردیم. حالا با توجه به همه چیزایی که گفته شد، چقدر از موفقیتمون رو به تلاشمون نسبت میدیم؟ درسته. پاسخ منطقی به این سوال برابر با 0. موفقیت‌های ما اساساً به چیزایی وابستن که ما روی اونا کنترلی نداشتیم و نداریم. در حقیقت ما دستاوردامون رو کسب نکردیم. حالا همه اینا گفته شد برای چی؟ به 2 دلیل که رولف دوبلی خیلی قشنگ توی کتاب هنر خوب زیستن بهش اشاره میکنه. نتیجه اول، فروتن باشیم، مخصوصا اگه آدم موفقی هستیم. هر چقدر موفقیتمون بیشتر باشه، کمتر باید اونو تو بوق و کرنا کنیم. الان تواضع و فروتنی از مد افتاده و ما چیزی رو بیشتر از خودنمایی توی شبکه‌های اجتماعی نمیبینیم. لازم داریم تا خودمون رو مهار کنیم. منظورم تواضع الکی نیست ها، فروتنی واقعی. همونطور که میبینیم مسئله اینه که آدما بابت رسیدن به یک موفقیت به خودشون دست مریزاد میکنن. حتی اگه این کار رو در خفا به آرامی انجام بدن، باز هم دچار یه مدل توهمن. غرور نه تنها امری بی هدفه، بلکه کاربرد اشتباهی هم داره. خلاص شدن از اون یکی از سنگبناهای اصلی زندگی خوبه. این رو باید یادمون بمونه. باید به خودمون یادآوری کنیم که هر چیزی که هستیم، هر چی که داریم و هر چی که میتونیم انجام بدیم نتیجه تصادف محض. برای اون دسته از ما که از محبت شانس برخوردار شدیم، یعنی برای من و شما، رضایت و خوشنودی تنها پاسخ مناسب. یکی از اثرات جانبی لذت بخش همین فروتنی و رضایت اینه که افراد خوشنود از وضعیت به طور واضحی آدمای شادتری هستن.
از نتیجه اول. حالا نتیجه دوم. ما نیاز داریم با رضایت قلبی و بدون هیچ بغض و کینه‌ای بخشی از ثمره موفقیت خودمون، همین موفقیتی که خودمون کسب نکردیم، به افرادی بدیم که با ژن‌های اشتباه، توی خانواده‌های اشتباه و توی مناطقی با کد پستی‌های اشتباه متولد شدن. ببخشید. این عمل اصلا سخاوتمندانه نیست. فقط مطابق با عقل سلیمه. ما داریم مالیات شانسمون رو به کسایی میدیم که با کد پستی‌های اشتباه و توی جاهای اشتباه متولد شدن. و این کمک ها و مالیات ها موضوعی صرفاً مالی نیستن. اونها پیش و بیش از هر چیزی مسائل اخلاقی هستند.